ناگهان صدای مرد پیر بلند شد. آی، بیا جلوتر، بیا جلوتر ای کوسه ماهی. آنها آمدند، اما نه اونطوری که ماهی بزرگ آمده بود. یکی از آنها چرخی خورد و از نظر ناپدید شد و بعد مرد پیر احساس کرد که قایق حرکت نابهنگامی کرد و صدای کندن گوشت ماهی را از زیر آب شنید. دومی در حالی که با چشمای فراخ و زرد خود ماهیگیر را نگاه میکرد دوری زد و با دهان باز به همان قسمتی که ماهی اول حمله آورده بود روی آورد. روی سر او خطی دیده میشد که از روی مغزش گذشته به ستون فقرات آن متصل میشد. مرد پیر کارد را به مفصلگاه آن حواله داد و بعد این کار را چند بار با سرعت روی مغز و چشمهای زرد فام کوسه انجام داد. ماهی آنچه را که بلعیده بود از دهان خود خارج ساخت و آرام به پایین رفت. اما قایق هنوز در حرکت و جنبش بود و کوسه ماهی دیگر مشغول کندن گوشت ماهی. ماهیگیر بادبان را گذاشت که کشیده بشود تا قایق دوری بزند و به این حیله کوسه ماهی از زیر آن خارج گردد. همین که ماهی از زیر قایق بیرون آمد، مرد پیر با سرعت کارد را فرو آورد و کارد در گوشت او فرو رفت و از پارو کنده شد. بر اثر این فشار نه فقط دستهای او بلکه شانه‌هایش هم سخت به درد آمد. ماهی بر اثر ضربت خود را به روی آب رسانید و مرد پیر ضربه دیگری با پارو بر مغز او کوبید و بعد کارد را از گوشت او بیرون کشیده دوباره روی مغز او فرو برد. کوسه ماهی هنوز با دهان بسته به ماهی بزرگ چسبیده بود. این بار ماهیگیر با کارد ضربه محکم به روی چشم چپ او زد، اما او هنوز آنجا بود. مرد پیر فریاد کشید نه و بعد کارد را در فاصل مغز و نخاع او فرو برد. سپس ماهیگیر تیغه کارد را میان فک ماهی گذاشت آن را از هم باز کند. تیغه کارد را پیچی داد و همین که کوسه میخواست در آب فرو برود، مرد پیر با صدای بلند گفت برو، در آن اعماق آب رفیقت را ببین، شاید هم آن یکی مادر تو بوده است. مرد پیر تیغه کاردش را پاک کرد و پارو را هم به کناری گذاشت. پس از آن عنان بادبان را به دست آورد و قایق را به راه خود انداخت و پیش خود گفت آنها باید که 1/4 از بهترین گوشت او را بریده و برده باشند. بعد با صدای بلندتر گفت ای کاش اینها همه خوابی بیش نبود و من هرگز او را صید نکرده بودم. ای ماهی، من چقدر از این پیش آمد متاسف و متقصرم. این قضیه همه چیز را دگرگون ساخت. او دیگر نمیخواست که به ماهی نگاه بکند. در میان جریان خون هنوز پولک‌های سفید و نقره فام پشت آن مثل آینه می‌درخشید. پیش خود گفت ماهی، من نمیبایستی که این همه دور رفته باشم. این کار برای تو و من هر دو خوب نبود. متاسفم ماهی. و بعد به خودش گفت که بهتر از کار 2 ریسمان متصل به آن را بازدید کنی، زیرا چیزهای دیگری در پیش خواهد بود. کاش که یک تکه سنگ کارتیز کنی با خود داشتم. من میبایستی که چنین سنگی با خود میآوردم. تو خیلی چیزها میبایستی میآوردی پیرمرد که هیچ کدام آن را نیاورده ای. حالا دیگر موقع آن نیست که فکر بکنی چه چیزهایی را نداری. فکر آن را بکن با آن چیزهایی که داری چه میتوانی بکنی. سپس به خود جواب داد تو خیلی نصیحت و اندرز میکنی. من دیگر از شنیدن این حرفها خسته شدم. اهرام سکان را زیر بازوی خود گرفته هر دو دستش را در آب فرو برد. به خود گفت فقط خدا میداند چقدر گوشت را آن ماهی آخری برده. قایق حالا خیلی سبک‌تر حرکت میکند. از طرفی او میدانست که با هر باز شدن و بستن دهان کوسه ماهی ها یک قسمت بزرگی از گوشت او کنده شده و از طرفی وضع ماهی حالا طوری شده است که کوسه ماهی های بیشتری میتوانند به آن حمله برگردند. او ماهی بود که میتوانست همه غذای زمستان یک آدم را بدهد. بعد گفت بهتر است که در این باره بیشتر فکر نکنی و به جای آن استراحت بکنی و دستهایت را برای دفاع از آنچه باقی مانده است آماده سازی. خونی که از دست من خارج می شود با مقایسه آنچه در خارج قایق به نظر می رسد در حکم هیچ است. از طرفی دستهای من خیلی زیاد خونریزی نخواهند کرد. شاید هم این خونریزی دستهای مرا از چنگ شدن باز دارد. سپس اندیشید که حالا درباره چه چیزی می توانم فکر بکنم. بعد به خودش گفت درباره هیچ چیزی نباید فکر کرد. فقط باید منتظر حادثه بعدی بود. کاشکی واقعا همه این ماجرا خوابی بود. کسی چه می‌داند؟ شاید آخر این سرگذشت چیز خوبی از آب درآید. کوسه ماهی بعدی دارای پوزه‌ای به شکل بیل بود، مثل خوکی که به طرف آبشخور برود.
با دهان باز که یک سر آدم را به راحتی توی خود جا میداد پیش آمد. پیرمرد گذاشت که او به ماهی حمله ور شود. بعد کارد خود را که به سر پارو بسته بود به مغز او فرو کرد. کوسه ماهی غفلتاً خود را به عقب کشید و از این حرکت تیغه کارد صدایی کرد و شکست. مرد پیر خود را به کار راندن قایق مشغول داشت. حتی به کوسه ماهی بزرگی که روی آب شناور بود توجهی نکرد. به خود گفت حالا نیزه ماهیگیری را در اختیار دارم. بعد گفت اما او به دردی نمیخورد. اکنون 2 پارو با یک اهرم سکان و یک پتک کوتاه دارم. آنها به من ضربت خود را زدند. من دیگر آدم پیری هستم که قدرت کوبیدن پتک را به سر کوسه ماهی ها نخواهم داشت. اما تا موقعی که این چیزها را در اختیار خود دارم از کوشش نخواهم ایستاد. دستهایش را دوباره توی آب گذاشت. روز کم کم به آخر خود میرسید و چیزی جز آب و آسمان به نظر نمی آمد. در آسمان باد بیشتری وجود داشت. مرد پیر امیدوار بود که به زودی چشمش به خشکی و ساحل خواهد افتاد. با خود گفت پیرمرد خیلی خسته شده ای. روح و باطن تو خیلی فرسوده شده. کوسه ماهی ها تا موقع غروب آفتاب به قایق او حمله ای نکردند. در آن هنگام بود که مرد پیر بالهای پشت ماهی‌های کوسه را دید که روی آب نوار سفیدی از حرکت خود به وجود می‌آورند. ماهی‌ها در کنار یکدیگر به سوی قایق می‌آمدند. ماهیگیر اهرام سکان را رها کرده و بادبان را محکم بسته و بعد به طرف پایین خم شد تا چماق بزرگ خود را که به شکل گرز بود بردارد. این چماق از باقی مانده یک پاروی قایقرانی بود که آن را نگاهداری کرده بود. مرد پیر فقط می‌توانست که آن را با یک دست خود نگاه دارد. همینطور هم کرد. یعنی آن را با دست راست محکم گرفته و منتظر نزدیک شدن کوسه ماهی ها شد. فکر کرد که بهتر است بگذارد 2 ماهی اولی خود را به کندن گوشت مشغول دارند تا او بتواند با چماق ضربتی به روی مغز یا بینی او بکوبد. 2 کوسه ماهی پشت هم به طرف ماهی بزرگ آمده و مرد پیر دید که اولی دهان بزرگ خود را باز کرد و بعد دندانهای بلند برنده‌اش را به پهلوی نقره رنگ ماهی بزرگ فرود آورد. آن وقت ماهیگیر با تمام قدرت چماق را بلند کرده با ضربت و لنگر محکمی به مغز او کوبید. وقتی که چماق به پایین آمد، مرد پیر استحکام و مقاومت لاستیک مانندی را احساس کرد. همچنین احساس مقاومت استخوان را هم کرده بود. بنابراین همین ضربه را دوباره با کمال قدرت تجدید کرد و آن وقت بود که کوسه ماهی آرام از گوشت کنار ماهی بزرگ جدا شده به پایین رفت. کوسه ماهی دیگر یک مرتبه تلاش کرده بود و حالا دوباره با دهان گشاده داشت نزدیک میشد. مرد پیر موقعی که داشت با چماق بر سر او میکوبید در گوشه دهان آن قطعات سفید گوشت ماهی خود را دید. همین که ضربت دیگری روی مغز آن کوبید، کوسه ماهی گوشت دهان خود را در حالی که به پیرمرد مینگریست بیرون ریخت. ماهیگیر خواست یک ضربت دیگر روی پوزه او بکوبد که ماهی خود را عقب کشید و فقط چماق به پشت او که عیناً مثل لاستیک بود فرود آمد و ماهی دور شد. پیرمرد گفت بیا جلوتر، یک مرتبه دیگر جلو بیا. این بار کوسه ماهی با سرعت حمله کرد و مرد پیر با ضربه‌ای 2 فک گشاده آن را به هم دوخت. یک بار دیگر همان جایی که چماق را کوبیده بود ضربه‌ای زد. این بار احساس استخوان کله ماهی را نمود که زیر چماق صدایی داد. کوسه ماهی با غضب تیکه‌ای از گوشت را دریده و خود را به پایین کشید. مرد پیر منتظر شد که ماهی دوباره پیدایش بشود، اما هیچ خبری از آن نشد. پس از آن روی آب یک کوسه ماهی دیگری را دید که چرخ زنان پیش می آمد. پیش خود فکر کرد که خیال نمی کنم توانسته باشم هیچ کدام از این 2 را کشته باشم، اما همینقدر می‌دانم که ضربت کاری به هر دو وارد آوردم. اگر من عادت داشتم که چماق را با هر 2 دست بگیرم، مسلماً اولی را کشته بودم. او دیگر نمی‌خواست هیچ نگاهی به ماهی بکند، زیرا می‌دانست که نصف آن از بین رفته است. خورشید در همان موقعی که او مشغول زد و خورد با کوسه ماهی‌ها بود، غروب کرده بود. اندیشید که رفته رفته هوا تاریک خواهد شد. آن وقت او خواهد توانست قرمزی و برافروختگی هاوانا را از دور ببیند. بعد گفت اگر من از جانب شرق خیلی دور افتاده باشم، باید روشنایی جزیره دیگری را از دور ببینم. و سپس فکر کرد من خیال نمی کنم که خیلی از ساحل دور شده باشم. خدا کند که کسی نگران حال من نشده باشد. فقط پسرک است که فعلا نگران خواهد شد. اما مطمئنم که او به من اعتماد خواهد داشت و عده‌ای از ماهیگیرهای پیر برای من نگران خواهند بود. شاید عده دیگری هم همین حال را داشته باشند. من در یک شهر خوب زندگی می کنم. او دیگر نمی توانست با ماهی صحبت بکند، زیرا به طرز خیلی بدی تیکه و پاره شده بود.
در این موقع خیالی به سرش آمد. فقط نصف ماهی؟ من خیلی متاسفم که چنین حادثه‌ای پیش آمد. من زیاد دور نرفتم و به همین جهت با دست خود هم تو و هم خودم رو منهدم کردم. اما تعداد زیادی کوسه ماهی کشتیم. تو و من تعداد زیادی رو کشته و تعدادی رو نیز ناقص و مجروح کردیم. بگو ببینم که تو چند تا کوسه ماهی تا امروز کشته بودی؟ ماهی پیر، مسلماً تو آن نیزه برنده را بی جهت روی سر خود نگه نداشته ای. مرد پیر میخواست که درباره ماهی بزرگ و کوسه ماهی ها بیاندیشد که اگر هر دو آزاد بودند چگونه با هم می‌جنگیدند. بعد فکر کرد که اگر میتوانست نیزه ماهی بزرگ را بریده و به دست بگیرد چه اسلحه برنده‌ای میتونست باشه. اما بعد دید که نه تبر و نه کاردی برای این کار داره. پس با صدای بلند از خودش پرسید: حالا چه میتوانی بکنی؟ بگو ببینم اگر حالا در تاریکی شبانها بیایند چه خواهی کرد؟ خودش به خودش پاسخ داد: با آنها خواهم جنگید. آنقدر خواهم جنگید تا بمیرم. در تاریکی شب، جایی که نه روشنایی چراغی بود و نه اثری از خشکی به چشم می رسید، فکر کرد که شاید او در حقیقت مرده است. دوتا دست خود را به هم گره زد و بعد کف دستهایش را احساس کرد که دارند می سوزند و درد می کند. آنها نمرده بودند و ماهیگیر می توانست درد و رنج زندگانی را خیلی به سادگی با باز کردن و بستن دستهای خود احساس کند. پس پیش خود گفت: من اگر بتوانم این ماهی را نجات بدهم، همه دعاهای خود را که نذر کرده هم خواهم خواند. اما حالا خیلی خسته‌ام و نمیتوانم آنها را بگویم. اکنون بهتر است که کیسه را از قایق برداشته و به پشت خود بیاندازم. ماهیگیر کف قایق دراز کشید و در انتظار پیدا شدن فروغی در آسمان چشم به بالا دوخت. فکر کرد که من نصف آن را دارم. شاید شانس این را داشته باشم که نصف آن را به ساحل برسانم. من لااقل باید یک شانس داشته باشم. بعد به خود گفت: نه، تو اون موقعی که خیلی دور از ساحل شدی شانس خود رو هم از دست دادی. و بعد ادامه داد: نباید اینقدر احمق شد. مشغول راندن قایق باش. شاید کمی شانس داشته باشی. پیش خود گفت: دلم میخواهد اگر محلی بود که اقبال میفروختند میتوانستم مقداری از آن را بخرم. از خودش پرسید: با چه چیزی ممکن بود آن را خرید؟ آیا میشد آن را با یک نیزه از دست داده و یک کارد شکسته و 2 دست مجروح خرید؟ شاید بشود خرید. تو 84 روز در دریا کوشش کردی که آن را بخری و تقریبا هم به تو فروخته شده بود. بعد اندیشید که نباید خیال خود را به چیزهای نامربوط مشغول دارد. خوشبختی چیزی است که در صورتهای مختلف ظاهر می شود و چه کسی است که بتواند آن را تشخیص بدهد. پیش خود گفت: دلم می‌خواهد در هر شکل و به هر قیمتی که هست میتوانستم مقداری از آن را بخرم. فکر کرد که کاش که اثری از روشنایی در آسمان بود. سپس به خود گفت: خیلی چیزهاست که من دلم می‌خواهد، اما دیدن روشنایی چیزی است که حالا مورد علاقه من است. مرد پیر سعی می‌کرد که در ته قایق راحت دراز بکشد. از دردی که داشت اطمینان پیدا کرده بود که هنوز نمرده است. در حدود ساعت 10 شب بود که مرد پیر از دور روشنایی شهر را تشخیص داد. هنوز ماه طلوع نکرده بود که این روشنایی به چشم او خورد. پس از برخاستن ماه و وزش نسیم، تشخیص روشنایی شخص از برای اقیانوس مشکل‌تر شده بود. فکر کرد که حالا دیگر همه چیز به انجام رسیده است. شاید آنها دوباره به من حمله ور گردند، اما یک مرد بدون اسلحه در تاریکی چه میتواند بکند؟ درد اعضای بدن او بیشتر شده بود و نسیم خنک شب گویی جراحات او را نمایان‌تر می‌ساخت. فکر کرد خدا کند که دیگر مورد حمله قرار نگیرم. امیدوارم که دیگر مجبور نشوم به جدال با آنها بپردازم. او در نیمه‌های شب بود که دوباره به مبارزه برخاست، اما این بار دیگر می‌دانست که همه تلاش‌های او بیفایده خواهد بود. این بار آنها دست دسته می آمدند و مرد پیر فقط سفیدی و تشعشع آب دریا را که بر اثر حرکت بالهای پشت کوسه ماهی ها به وجود می آمد به چشم می دید. او با چماق خود به هر کجای ماهی هایی که می رسید می کوبید. صدای باز و بسته شدن فک آنها را در موقع دریدن گوشت ماهی بزرگ می شنید و حرکت غیر طبیعی قایق را احساس می کرد. ماهیگیر ناامیدانه در تاریکی به هر چه می رسید حمله می‌کرد و ضربه می‌زد و در همین حین بود که ناگهان احساس کرد چیزی چماق او را سخت گرفته و از دست او با سرعت و فشار بیرون کشید. پس از آن او با اهرام سکان حمله کرد. در حالی که با هر دو دست خود آن را گرفته بود، مرتباً به پایین خم می‌شد و آن را به هر چیزی که در آب احساس می‌کرد می‌کوبید. اما اکنون دیگر آنها به صورت حلقه و دسته و یکی پشت دیگری پیش می‌آمدند و حمله می‌کردند. تیکه‌های گوشت را کنده و دور شده و باز برمیگشتند و
حمله می‌کردند. بالاخره دید که یکی از آنها به طرف سر ماهی بزرگ آمد و مرد پیر با اهرم ضربتی به او زد. این حمله 2 مرتبه و 3 مرتبه تکرار شد، زیرا قسمت سر ماهی بزرگ خیلی سخت بود و به آسانی جدا نمی‌شد. ناگهان اهرم هم بر اثر این مبارزه شدید صدایی کرد و شکست و مرد پیر با قسمت باقی مانده آن ضربتی سخت به کوسه ماهی زد. دیگر حمله رخ نداد، زیرا چیزی از ماهی بزرگ برای خوردن آنها باقی نمانده بود. مرد پیر به زحمت نفس میکشید و مزه عجیبی در دهان خود احساس میکرد. طعم دهان او چیزی شبیه به مزه مس و کمی شیرین بود. ابتدای امر ماهیگیر را وحشت برداشت، ولی پس از کمی این طعم از دهان او زائل شد. سپس تفی به روی آب انداخته و گفت: بخور این را کوسه ماهی. برو و به آسودگی خواب ببین که چطور یک مرد را کشتی. او میدانست که بالاخره معلوم شده است. سپس به طرف دیگر قایق رفت تا دسته شکسته دیگری از پاروی قایق را پیدا بکند تا بتواند با آن قایق را براند. کیسه را روی شانه‌های خود کشید و قایق را به راه انداخت. حالا دیگر قایق را به سبکی میراند و هیچ فکر و احساسی در مغز خود نداشت. او دیگر از همه چیز گذشته بود. فقط می‌خواست به آرامی خونسردی قایق را تا خانه‌اش پیش براند. در تاریکی شب کوسه ماهی‌ها به اسکلت ماهی او ضربت می‌زدند و مثل کسانی که خورده نان از سفره‌ای می‌ربایند می‌خواستند چیزی از بقایای ماهی بزرگ به دست دارند. مرد پیر هیچ اهمیتی به آنها نداد و به هیچ کاری جز راندن قایق نیز نپرداخت. فقط احساس می‌کرد که تا چه حد سبک و آسان قایق او در روی آبها حرکت می‌کند و دیگر هیچ سنگینی با خود ندارد. فکر کرد که وضع قایقش رضایت بخش است. فقط میبایستی که یک اهرم دکل برای آن بخرد و آن هم کار سختی نبود. قایق او در جریان دریا افتاده بود و روشنایی ساحل به خوبی دیده میشد. ماهیگیر میدانست که در کدام قسمت پیش میرود و ضمناً چیزی هم به منزل نمانده است. فکر کرد هر طوری باشد باد دوست ما می باشد. بعد اضافه کرد اما نه همیشه. دریای پهناور باد هم دوستان و هم دشمنان ما هستند و حال آنکه رخت خواب تنها دوست من است. رخت خواب چیز پر ارزشی است. بعد اندیشید چقدر آسان می شود مغلوب شد. من هیچ نمیدانستم که تا این اندازه آسان خواهد بود. حال باید دید که چه چیزی مرا مغلوب کرده. با صدای بلند گفت: هیچ چیز، فقط من خیلی دور رفتم. موقعی که او به سوی لنگرگاه کوچک میراند دید که چراغ‌های مهتابی همه خاموش شده و این نشان آن بود که همه خوابیدند. باد که ابتدا به آرامی می‌وزید اکنون شدت یافته بود. همه جا آرام بود و پیرمرد در سکوت شب قایق را به جانب یک تخت سنگ راند. کسی در آنجا نبود که به او کمکی بکند. ماهیگیر تا آنجایی که میتوانست خودش تنها قایق را به کنار کشید. سپس خودش بیرون آمد و با ریسمان قایق را به تخته سنگی بست. دکل را پایین آورد و بادبان را تا کرد و بعد دکل را روی شانه خود گذاشت و به راه افتاد. در این لحظه بود که به عمق خستگی و جراحات خود پی برد. لحظه‌ای توقف کرد، بعد به عقب خود نگاهی کرد و در پرتو چراغ خیابان جم بزرگ ماهی را دید که در کنار قایق او ایستاده است. بعد رنگ سفین استخوان پشت و گردن آن را دید که بدون گوشت به سر بزرگ او چسبیده. دوباره شروع کرد به بالا رفتن از ساحل. در بالای تپه بود که با صورت به زمین افتاد و برای لحظه‌ای در حالی که دکل روی دوشش مانده بود به همان حال باقی ماند. خیلی تلاش کرد برخیزد و به راه افتاد، اما نتوانست. بعد همانطور دکل قایق را روی شانه خود گذاشت و به زمین نشست و چشم به راه دوخت. گربه‌ای از آن حدود گذشت و پی کار خود رفت. مرد پیر حرکت و دور شدن گربه را با چشمان خود دنبال کرد. پس از آن فقط به راه می‌نگریست. بالاخره دکل را از شانه خود به پایین گذاشت و به پا خاست. بعد آن را برداشته و به دوش خود نهاده و به راه افتاد. قبل از اینکه به کلبه‌اش برسد مجبور شد که 5 بار به زمین بنشیند. درون کلبه دکل را به دیوار تکیه داد. در تاریکی یک بطری آب پیدا کرد و قدری از آن نوشید. سپس به رخت خواب خود افتاد. پتوی خود را روی پشت و شانه‌ها و پاهایش انداخت و در حالی که به روی آن خوابیده بود صورتش را روی روزنامه‌ها گذاشته و بازوانش را مستقیم از دو طرف باز گذاشت، به طوری که کف دستهایش رو به خارج بود. صبح موقعی که پسرک به کلبه او آمد، مرد پیر هنوز در خواب بود،
آن روز باد به حدی تند می‌وزید که هیچ قایقی از ساحل نمی‌توانست دور بشود و برای همین خاطر پسرک دیرتر از موقع همیشه بیدار شده و مطابق معمول خود آمده بود که به کلبه مرد پیر سری بزند. پسرک دید که مرد پیر خوابیده و نفس می‌کشد. دستهای او را دید و بعد شروع کرد به گریه کردن. فوراً خارج شد تا برای او قهوه بیاورد و در طی راه هم داشت همچنان گریه می‌کرد. عده‌ای از ماهیگیرها در ساحل جمع آمده و به قایق و آنچه در کنار آن بسته شده بود با تعجب می‌نگریستند. یکی از آنها آستین‌های خود را بالا زده و با طناب داشت درازای اسکلت ماهی بزرگ را اندازه می‌گرفت. پسرک به آن طرف نرفت. او قبلا آنجا بود و یکی از ماهیگیرها هم مواظب او بود. یکی از ماهیگیرها پرسید حال او چطور است؟ پسرک پاسخ داد او خوابیده است. بهتر است که کسی مزاحم او نشود. او اعتنایی به این نداشت که میدید دیگران مراقب گریه کردنش هستند. ماهیگیری که داشت ماهی را اندازه میگرفت با صدای بلند گفت 18 پا درازای آن از دم تا سرش می باشد. پسرک گفت من آن را باور می کنم. بعد به طرف مهتابی رفت و دستور قهوه داد و سفارش داد لطفاً یک قهوه که گرم بوده و مقدار زیادی شکر و شیر داشته باشد به من بده. مغازه‌دار گفت آیا چیز دیگری لازم داری؟ پسرک گفت نه. پس از اینکه بیدار شد خواهم فهمید که چه میتواند بخورد. صاحب قهوه خانه گفت چه ماهی عظیمی است. من هرگز ماهی به این بزرگی ندیده بودم، اما آنهایی را هم که تو دیروز صید کردی ماهی‌های خوبی بودند. پسر پاسخ داد لعنت به ماهی‌های من. پسرک این را گفته و دوباره شروع کرد به گریه کردن. صاحب قهوه‌خانه پرسید آیا تو خودت هیچ نوع آشامیدنی می‌خواهی؟ پسرک گفت نه، به آنها بگو که سانتیاگو را ناراحتش نکنند. من دوباره برمیگردم. صاحب قهوه‌خانه گفت به او بگو که چقدر من از این حادثه متأثرم و پسرک پاسخ داد متشکرم. پسرک قهوه گرم را توی ظرفی به کلبه مرد پیر برد و کنار او آنقدر نشست تا بیدار شد. یک بار مثل این بود که مرد پیر بیدار شد اما بعد دوباره به خواب عمیقی رفت. پسرک از کلبه خارج شد تا مقداری چوب برای گرم کردن قهوه او فراهم کند. بالاخره مرد پیر بیدار شد. پسرک گفت از رخت خواب بلند نشو، این را بخور. بعد مقداری قهوه گرم توی گیلاس ریخت و به او داد. مرد پیر آن را گرفته و نوشید. بعد از خوردن قهوه گفت مونالین پسرم، آنها مرا شکست دادند. خیلی سخت مرا خورد کردند. پسرک گفت او تو را خورد نکرد، تو را ماهی شکست نداد. مرد پیر گفت در واقع هم همینطور است، زیرا این قضیه بعداً پیش آمد. پسرک گفت پدریکو دارد دنبال لوازم قایق می‌گردد. با سر او چه می‌خواهی بکنی؟ پیرمرد گفت بگذار پدریکو آن را برای بکار بردن در دام‌های ماهیگیری جدا بکند و بردارد. پسرک گفت آیا نیزه سرش را هم؟ پیرمرد پاسخ داد آن را اگر تو می‌خواهی تا بردار. پسرک گفت آن را من می‌خواهم، حالا باید برای کارهای دیگر نقشه بکشیم. پیرمرد گفت آیا آنها دنبال من در جستجو بودند؟ پسرک پاسخ داد البته با گروه ساحلبانان و طیاره در جستجوی تو بودند. پیرمرد گفت اقیانوس خیلی پهناور است و قایق هم بسیار کوچک است، بنابراین دیدن آن مشکله. و ادامه داد چقدر خوب بود اگر کسی را داشتم که به جای دریا و خودم با او صحبت میکردم. بعد به پسرک گفت جای تو را خیلی خالی کردم پسر. آیا تو چیزی صید کردی؟ پسرک پاسخ داد یک ماهی روز اول و یکی روز دوم و 2 تا روز سوم. پیرمرد گفت چه عالی، خیلی خوب، خیلی خوشحالم برات. پسرک گفت حالا دیگر ما باز با هم برای صید خواهیم رفت. پیرمرد گفت لعنت به هر چشان، من با خودم برای تو شانس خواهم آورد. پسرک گفت فامیل تو در این باره چه خواهند گفت؟ و پیرمرد پاسخ داد من اعتنایی به این حرفا ندارم. دیروز 2 تا ماهی گرفتم، اما ما دیگر باید با هم صید بکنیم، زیرا خیلی چیزهاست که باید از تو یاد بگیرم. پیرمرد گفت ما باید یک نیزه محکم و کشنده‌ای تهیه کرده و همیشه آن را در روی قایق خود داشته باشیم. پسر پاسخ داد تو ممکن است که یک تیغه کارد خوب از تیکه فنر یک اتومبیل کهنه درست بکنی. من آن را تیز می‌کنم و این کارد باید هم خیلی برنده باشد و همین که طوری نباشد که زود بشکند. کارد من شکست. پسرک گفت من یک کارد خواهم خرید که خاصیت فنری داشته باشد و بعد ادامه داد تا چند روز دیگر ما باد تند خواهیم داشت. پیرمرد پاسخ داد شاید 3 روز و یا بیشتر.
پسرک گفت من همه چیز را در اختیار خواهم داشت. تو فقط دستهای خود را معالجه کن پیرمرد. پیرمرد گفت میدانم که چگونه باید از آنها مراقبت بکنم. هنگام شب بود که در تاریکی چیزی را با دست خود کوبیدم و بعد احساس کردم که سینه من شکست. پسرک گفت از سینه‌ات هم مراقبت بکن. خوب است که دراز بکشی تا من پیراهن تمیزت را بیاورم و چیزی هم برای خوردن تهیه بکنم. پیرمرد گفت هر کدام از روزهایی را که من نبودم پیدا کردی برای من بیار. و پسرک گفت تو باید هرچه زودتر حالت خوب بشود تا بتوانم آن چیزهایی که میخواهم از تو یاد بگیرم. آیا خیلی رنج بردی؟ پیرمرد گفت خیلی. پسرک گفت من غذا و روزنامه را خواهم آورد. خوب استراحت بکن. مقداری هم دارو از دواخانه برای دستهای تو خواهم گرفت. پیرمرد گفت فراموش نکن که به پدریکو بگویی سر ماهی متعلق به اوست. پسر گفت نه، آن را به یاد خواهم داشت. همین که پسرک از کلبه خارج شد و به راه پوشیده شده از سنگ‌های مرجانی افتاد، دوباره شروع کرد به گریستن. آن روز بعد از ظهر در روی مهتابی قهوه‌خانه مجلس مهمانی برقرار بود. جمعی از سیاحان از بلندی به طرف دریا که پر از قوطی حلبی‌های آبجو و ماهی‌های کوچک مرده بود تماشا می‌کردند. از آن میان یک زن چشمش به ستون فقرات سفید بلندی که به یک دم بزرگ منتهی می‌شد افتاد. موج دریا این اسکلت عظیم را موقعی که باد سخت از جانب شرق می‌وزید در آب به حرکت در می‌آورد. آن زن در حالی که با دست خود به کنار ساحل اشاره می‌کرد از پیشخدمت پرسید که آن چیست؟ پیشخدمت پاسخ داد من هرگز نمی‌دانستم که یک کوسه ماهی چنین دم قشنگ و شکیلی دارد. مردی که همراه آن زن بود گفت من هم هیچ نمی‌دانستم. در بالای جاده مرد پیر دوباره در کلبه خود به خواب رفته بود. او همانطور که به روی صورت خود خوابیده و پسرک در کنار او نشسته مراقبش بود، مرد پیر همچنان داشت خواب شیرها را می‌دید. و اینجا بود که سفر ما با پیرمرد و دریا به پایان رسید. اما قبل از اینکه بریم بیاین به چند درس بزرگ این داستان با هم فکر کنیم. شجاعت. پیرمرد به ما یاد داد که در برابر مشکلات هر چقدر هم که بزرگ باشند نترسیم. استقامت. اون به ما نشون داد که با پشت کار و استقامت میتونیم به جنگ هر چالشی بریم. امید. حتی وقتی همه چیز به نظر ناامید کننده است، امید تا آخرین لحظه میتونه معجزه کنه. و در آخر اعتقاد به خود. پیرمرد باور داشت که میتونه و این باورش اون رو به جلو برد. من امیر کیوانم و از اینکه با هم این سفر رو تجربه کردیم بی نهایت خوشحالم. امیدوارم این درس ها در زندگیتون همراه شما باشن و از شنیدن این پادکست لذت برده باشید. تا درودی دیگر، بدرود.